به نام خدا با 16مین جلسه از آموزش مطلب در خدمتتون هستم. در این جلسه قصد داریم در ارتباط با اینکه چطور از یک تابع مشتق بگیریم صحبت کنیم. پس تا آخر ویدیو همراه ما باشید و اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و نوتیفیکیشنش رو هم اگر فعال کنید به محض آپلود ویدیوی جدید مطلع میشید. خب فرض کنید که ما یک تابعی داریم. برای تعریف توابع چون به صورت پارامتری هستن و متغیرهای ما مقدار مشخصی ندارن، ما باید از سیمز استفاده کنیم و مثلا متغیر x رو به عنوان یک سمبل تعریف میکنیم. فرض کنید یک تابع y دارم که این تابع هست x به توان 3 به اضافه 3x به توان 2 منهای 5x به اضافه 6. فرض کنید چنین تابعی هست. من میخوام از این تابع بر حسب x مشتق بگیرم. برای مشتق گرفتن از توابع از دستور دیف استفاده میکنیم. دیف y و x. از تابع y بر حسب متغیر x میخوام مشتق بگیرم. و میبینید که جوابی که به ما میده دقیقا همون مشتق تابعی هست که داریم 3x2 به اضافه 6x منهای 5. اگر که یک ورودی دیگه ای در نظر بگیریم، یعنی از تابع y بر حسب متغیر x و مثلا مشتق مرتبه سوم این تابع رو میخوام محاسبه بکنم، میبینیم که جواب 6 میشه. اگر ما 3 بار از این تابع مشتق بگیریم به عدد 6 میرسیم. این تابع برای مشتق‌های جزئی هم کاربرد داره. یعنی چی مشتق جزئی؟ یعنی اگر که من متغیرهای x و y رو داشته باشم، من y رو پاک کنم، متغیرهای x و y رو داشته باشم، تابع f مثلا یک تابعی هست که تابع از x و y هست. یه چنین تابعی. دستور دیف هم میتونه برای ما بر حسب x مشتق بگیره هم بر حسب y. یعنی من میتونم بنویسم مشتق f بر حسب x رو برای من حساب کن که میده 2x به اضافه 3y، دقیقا مشتق بر حسب x هست. و هم میتونیم مشتق بر حسب y رو محاسبه بکنیم که مشتقات جزئی هستند. این مشتق ها که 3x به اضافه 3y2 رو نتیجه میده. و باز هم میتونیم حتی مشتقات مرتبه بالاتر رو هم حساب بکنیم که میبینیم مشتق مرتبه دوم این تابع بر حسب y برابر شده با 6y. مباحث این جلسه به پایان رسید. اگر سوالی، نظر یا پیشنهادی دارید از طریق کامنت میتونید مطرح کنید. اگر ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و نوتیفیکیشنش رو هم میدونید دیگه فعال کنید. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو همراهمون بودید.